کولر گازی. کولرهای گازی با تبدیل گاز به مایع و سپس مایع به گاز سرما تولید می کنند. به چرخه‌ای که کولرهای گازی با استفاده از اون فضا رو خنک می کنند سیکل تبرید تراکمی گفته میشه. این سیکل گرمای هوای داخل رو میگیره و به بیرون منتقل میکنه. البته در بعضی مدل های کولر گازی میشه این سیکل رو معکوس کرد تا کولر تبدیل به یک پمپ حرارتی شده و گرما رو به داخل بیاره. بنابراین میشه از کولرهای گازی در 4 فصل سال استفاده کرد. کولرهای گازی معمولاً در خنک کردن قوی تر عمل میکنن. دلیلش هم استفاده از کمپرسورهاست. اما این خنکی بیشتر رایگان نیست.